بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، هدف ما از این برنامه است که ما مسلمانان چگونه می توانیم ایمان خود قوی بسازیم، عقیده خود راسخ بسازیم، رابطه خود با خداوند متعال مستحکم داشته باشیم. این هدف برنامه هست. تنها هدف ما این است که ما در علم خود بافزاییم، معلومات بیشتر پیدا بکنیم. درست است، این هم هدف هست که انسان و مسلمان باید در هر بعد از ابعاد علمی معلومات بیشتری باید داشته باشد، معلومات بیشتری داشته باشد. این هم مطلوب است، این مسائل علمی هست. ولی هدف ما از برنامه هایی که عرض میکنیم در پهلوی ازی که مسائل علمی را عرض میکنیم چگونه توانسته باشیم ایمان و عقیده خود را قوی و درست بسازیم. شگفتی های آفرینش به ایمان است که خالق این جهان کیست او را بشناسیم و با خالق جهان رابطه خود را قوی بسازیم. بدون شک خالق جهان خداوند متعال هست، آفریدگار هر خرد و بزرگ است. دوستان عزیز، اگر باید داشته باشین در درس های گذشته ما یک موضوع را آغاز کرده بودیم که در سوره الطارق خداوند متعال فرمود که والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع، یعنی خداوند سوگند یاد کرد به آسمانی که چیز دارنده رجع هست. رجع است یعنی سوگند به آسمان برگرداننده. و در تفسیر از گفتیم که برگرداننده چی معنی دارد؟ مثلا بخاری که از آب به طرف فضا می رود، دوباره اونجا آب و برف و ژاله می شود، به زمین برمیگردد. و یا مثلا امواج رادیویی که امروز چی می شود؟ از زمین بالا می رود و دوباره به زمین برمیگردد. این هم از جمله رجع است. و دیگر تفسیری که مثلا علما کردن است که خداوند متعال در فضا ستاره ها و سیاره های را آفریده است که همه در حرکت هست. ستاره هایی که در فضا وجود دارد ایستاد نیست، در حرکت است. تمام ستاره ها در حرکت است. ولی یک چیز قابل یادآوری است دوستا، یک چیز، سیستم را که خداوند متعال آفریده هست در جهان یک سیستم خیلی دقیق و منظم هست. سیستم را که خداوند آفریده سیستم بسیار دقیق و منظم هست. یک ذره نه پیش می شود نه پس می شود. حالی ما گفتیم که خداوند متعال این سیستم فضایی را که آفریده است که زمین هم یکی از جمله همون سیاره هایی است که در فضا قرار دارد. یعنی زمین چیزی نیست که در زیر زمین یک چیزی باشه زمین گرفته باشه. زمین هم در فضا قرار دارد، مثل که آفتاب در فضا قرار دارد، مهتاب در فضا قرار دارد، ستاره ها و دیگر سیاره ها. زمین هم به می شکل است، در یک فضا قرار دارد. و سیستم خداوندی در رابطه به کائنات است که خداوند متعال به شکل خیلی دقیق، خیلی منظم این چیزها را آفریده است. اگر شما ببینین آفتاب که در گردش هست و ما انسان ها یک چیز میبینیم، وقتی که صبح شد آفتاب طلوع میکند، وقتی که شام شد یا مغرب شد آفتاب غروب میکند. طلوع کرد غروب کرد، طلوع غروب، یعنی به این معنی یک حرکت است. در وقت صبح که آفتاب طلوع میکند از مشرق زمین، در وقت مغرب آفتاب غروب میکند به چی؟ به مغرب زمین، یعنی حرکت آفتابی شد. در عین وقت زمین هم در حرکت است ولی این حرکت ما محسوس نمیکنیم. در حرکت است ولی محسوس نمیکنیم. اگر محسوس میکردیم یا مثلا می شکل سری که زمین میچرخد
شاید ما انسان ها زندگی کرده نمیتوانستیم. پس دوستان عزیز، نظام خداوند به این شکل است که هر ستاره‌ای که چرخش دارد در محورش و یا در محور ستاره دیگری به شکل خیلی منظم هست. خداوند متعال اینجا منظم یک دایره را درست کرده که از این دایره باید بیرون نشود. به این شکل باید در همین دایره خود بچرخد که محور ما میگویم. محور در محور خود و در محور دیگر ستاره ها باید چرخش داشته باشد. مثلا در هفته گذشته ما یک موضوع اشاره کردیم دوستا که علما میگوین یک ستاره است، ستاره دنباله‌دار. یک ستاره دنباله‌دار است که او را به نام از جمله ستاره های حالی است که میگوید در سال 1912 میلادی از کنار زمین عبور کرد و سپس در سال 1986 دوباره بازگشت و هر بار گردش این ستاره به دور زمین 76 سال طول میکشد. سبحان الله. یعنی ببینید امی ستاره که از جمله یک ستاره دنباله‌دار است که از جمله ستاره حالی است، میگه یک بار به دور زمین چی میکند؟ یعنی از کنار زمینی عبور میکند و یک چرخش از 76 سال در بر میگیرد. 76 سال سبحان الله، یعنی طول میکشد یک چرخش ازی که از نقطه‌ای که آغاز کرده دوباره به نقطه که میرسد 76 سال میشود. پس میبینیم که زمین، ماه، خورشید، ستاره های دنباله‌دار و هرچی که در مدارهای بیضوی شکل هست یا دایروی یا شکل دایروی هستی دارد، دور میزنن و بر میگردن. سبحان الله. تقریبا عمومی ستاره ها و عمومی سیاره ها شکل بیضاوی را دارد، یعنی گرد هست. وقتی که این همون مسافه چرخش خود می پیماید، در اخیر به نقطه اولی می رسد. پس پروردگار سبحان اگر آسمان را با این کلمه وصف نمود که ذات الرجع و السماء ذات الرجع، یعنی وصف کاملا حقیقی است و خداوند ذات والا و مبارک است که بهترین اندازه گیران و سازندگان هست. یعنی خداوند متعال و کل شیء خلقناه بقدر. در قرآن کریم آیت خداوند متعال میفرماید انا کل شیء خلقناه بقدر. قدر چرا میگوید؟ اندازه معین. این اندازه معین باز معانی خیلی زیاده دارد. اول حجم این مخلوق، این کل شیء خلقناه بقدر، به یک اندازه معلم. اول حجمش است. حجمش یک اندازه معینی دارد. آفتاب چقدر حجم دارد؟ یعنی جسم آفتاب. مهتاب چقدر حجم دارد؟ یک اندازه معین شد. زمین چقدر حجم دارد؟ یک اندازه معین شد. طول و عرض و ضخامت و خردیش، این همش حجم شد. در عین وقت انا کل شیء خلقناه بقدر. باز موضوع دومیش موضوع وصف زمانی هست. وصف زمانی، ما هر چیز آفریدیم تا یک اندازه معینه، تا یک مدت زمان معینه. وقتی که این مدت زمان معینه به پایان رسید، این هم چی میشد؟ به پایان میرسید. مثلا شما ببینید دوستا، در رابطه به پایان جهان یا نهایت العالم، خداوند متعال چی فرموده است که این جهان با این نظم، با این مخلوقات و کائناتی که آفاقی و کائناتی که در روی زمین هست، این همش دیگرگون می شود. هیچ چیزی به حال اصلیش باقی نمی ماند. هیچ چیزی به حالت اصلیش باقی نمی ماند. وقتی که نمان، پس این چیز شد انا کل شیء خلقناه بقدر. ما هر چیز به یک اندازه معینی آفریدیم. این قدر یا چی می شود؟ بقدرین، یا از نگاه حجم یا از نگاه ظرف زمانی تا
چه زمانی این موجود می باشد بعد از او تمام می شود. مثل عمر انسان ها وره. عمر انسان ها چیست؟ یعنی یک مدت زمانی معین است. رسول صلی الله علیه وسلم که بهترین مخلوقات، بهترین انسان ها بود، عمرش چقدر بود؟ 63 سال بود. در زمان نوح علیه السلام انسان ها عمرشان به 1000 سال می رسید، بیشتر از 1000 سال. این چیز یعنی انا کل شیء خلقناه بقدر، به اندازه معین آفریدیم، یا اندازه زمانی یا اندازه مکانی. پس برخی دانشمندان به گونه دیگری از این آیت تعبیر کردن. مثلا بعضی این آیت چنین تفسیر میکنن که والسماء ذات الرجع، آنان میگویند که گازهای موجود در هوا برگشت پذیرند. گازها، امی گازهایی که در هوا موجود هست میگه برگشت پذیرند، یعنی دوباره بر میگردد. مثلا اکسیژن که بعد از تنفس انسان به دی اکسید کربن تبدیل می شود. امی اکسیژنی که ما تنفس میکنیم اکسیژن است، مثلا او رو تنفس میکنیم، برای اهای ما می رود، دوباره چی می شود؟ میگه او رو خارج می سازیم. وقتی که این اکسیژن پس از بدن خود خارج ساختیم، او چی می شود؟ به دی اکسید کربن تبدیل می شود. او هم اکسیژن نیست. پس چیز خوب ما تنفس کردیم و چیزی مضر پس از بدن خود خارج کردیم. لذا انسان هم تنفس میکند و هم چیز از بدن خود خارج میکند. هم اکسیژن تنفس میکنیم و دوباره از بدن ما چی میشود؟ همین اکسید کربن خارج میشود. آنگاه مورد استفاده گیاهان قرار گرفته و دوباره به صورت اکسیژن به طبیعت اصلیش باز میگردد. وقتی که همین اکسیژن به چی تبدیل شد؟ به دی اکسید کربن تبدیل شد. اکسیژن به دی اکسید کربن تبدیل شد. میگه ای چی میشود؟ همین میگه همین دی اکسید کربن چی میگوید؟ همین نباتات یا گیاها دوباره او را جذب میکنه و دوباره او به اکسیژن تبدیل میشود. سبحان الله. یعنی یکی از عجایب مخلوقات خداوند است. همین نباتاتی که ما میبینیم این بیهوده نیست. چقدر برای انسان ها مفید است. نباتات، خصوصا درخت ها، چیزهای سرسبز. مثلا یک درختی است در پهلویی که برای ما میوه میدهد، در پهلویی که برای ما سایه میدهد، در پهلویی که برای ما یک زیبایی میدهد، در پهلویی که یک درخت برای ما از چوب از او استفاده میکنیم. بزرگترین چیز دیگری که کمتر از انسان ها به اون متوجه هستند امیست که خیلی چیزهای مضر امی درخت ها چی میکنه؟ جذب میکنه در داخلش و دوباره که یکی از می چیزهای مضر چیست؟ دی اکسید کربن هست. او را امی نباتات گیاه ها جذب میکنه و دوباره او را به اکسیژن تبدیل میکنه و ما ام اکسیژن رو دوباره ما تنفس میکنیم. این چیز یعنی این یک تفسیر از این آیت است که والسماء ذات الرجع. پس حتی گازها نیز دارای دور و بازگشت طبیعی هستند. اکسیژن به دی اکسید کربن و دوباره به اکسیژن تبدیل میشد. سبحان الله. یعنی ما گفتیم که والسماء ذات الرجع، موضوع ستاره ها را گفتیم، آفتاب، مهتاب میچرخد به دورش، دوباره به اون نقطه اصلیش میرسد. از نقطه که آغاز کرده بود چرخش به مو دوباره بر میگردد. تفسیر دیگه است که همین گازهایی که از زمین بلند می شود دوباره به زمین بر میگردد. مثلا اکسیژن که ما از او استفاده میکنیم، این اکسیژن به دی اکسید کربن تبدیل می شود، دوباره این دی اکسید کربن به اکسیژن تبدیل می شود، دوباره ما تنفس میکنیم. پس به این معنی است که این یک نوع حرکتی هست. گازها هم در حرکت است. اکسیژن بود، دی اکسید کربن شد، دوباره اکسیژن شد، دوباره او رو ما تنفس کردیم. پس یک سیستم دورانی هست. والسماء ذات الرجع. والسماء ذات الرجع، قسم به آسمانی که ذات الرجع هر چیز را دوباره بر میگرداند. که یکی از این چیزها گازها هست که همین گازها را خداوند متعال دوباره چی میکند؟ بر میگرداند از یک حالت به
حالت دیگره. پس این یک نوع شد، یک نوع شکل دورانی شد، یک شکل دورانی شد. شما اگر دیده باشین در سیستم درونی ما انسان ها، خصوصا در علم طب یا علمای علم طب یا پزشکان که بیشتر در رابطه به انسان اونها چی هستن؟ مشغول هستن. ببینین قلب انسان، ما انسان ها در وجود ما مهمترین عضو قلب هست. در قلب هر انسان 2 رگ هست. 2 رگ هست. یک رگ هست که چی میکند؟ امی رگ ها وقتی که یعنی بدن ما از چی جور شده است؟ مهمترین چیزش خون هست. همین خون است که در حالت گردش است. در تمام بدن ما خون گردش میکند و رگ‌هایی را که خداوند متعال در بدن ما انسان ها آفریده است، میگه یک نوع رگ‌های کلان هست، سرخ رگ‌ها هست، یکی سیاه رگ‌ها هست، یکی موی رگ‌ها هست. یعنی رگ‌های به اندازه مو یا موی بسیار کوچک است. این رگ‌های کلان رو هر کس می‌بینه. مثلا اگر دیده باشین در زیر پوست ما رگ‌های سبز معلوم می‌شود. این رگ به معنی است که یک نوع پیپ هایی است که در داخل از خون در حرکت است. خون در حرکت است. یک نوع رگ‌هایی است که مورگ میگوید، یعنی به اندازه مو است، خیلی خرد است، خیلی باریک است، ولی باز هم همانند پیپ بسیار کوچکی حیثیت دارد. مثل چی واره؟ مثل همی پشه واره. پشه، همین پشه بسیار یک حشره کوچکی است، ولی خداوند متعال بر از این پشه یک نوع خرطوم داده است که خرطوم به توسط از مو خرطوم چی میکند؟ از انسان ها خون میمکد و او را داخل بدن خود میکند. آیا خرطوم چی را ما شما دیدیم؟ پشه را ندیدیم. بسیار باریک است، خیلی خرد است. همچنان خداوند در بدن ما شما یک نوع مورگ ها را آفریده است. این مورگ ها هم خون چی میکند؟ میرساند به تمام سلول های بدن ما. تمام سلول های بدن ما امی خون میرسد. پس به این معنی است مثل که در بدن ما این خون در حرکت است، از قلب پمپاژ می شود، توسط رگها به تمام سلول های بدن می رسد، دوباره این خون به قلب می آید، در اونجا تصفیه می شود، دوباره پمپاژ می شود به چی؟ از طریق رگها به تمام سلول های بدن، تا انسان در نتیجه این رفت و برگشت زنده باشد. پمپاژ قلب به معنی چیز؟ به معنی رفت و برگشت خون در بدن ما هست. لذا وقتی که خون در بدن ما لخت شد، در اونجا رگها بسته می شود، انسان به یک نوع بیماری مبتلا می شود که او را بیماری چی می گوید؟ بسته شدن رگها، که در نتیجه بسته شدن رگها انسان به سکته قلبی روبرو می شود و منجر به وفات یا مرگ انسان می گردد. پس این موضوع و سماع ذات الرجع، یعنی این تقریبا سیستم خداوندی در تمام کائناتش سیستم حرکت هست، سیستم توقف نیست، که باید همین نظام الهی در این جهان در حرکت باشد، در وجود ما و در جهان بیرونی که ما او را میبینیم یا او را ما درک میکنیم. پس این بود دوستان عزیز تفسیر همین آیه‌ای که و سماع ذات الرجع که علمای را تفسیرهای مختلفی کردند. خداوند متعال ما شما را از بنده های مؤمنش قرار بدهد، ایمان ما را خداوند متعال قوی بسازد و عقیده ما را راسخ بسازد و عمل ما را صالح بسازد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.